تنهایی یا در آلمان زندگی میکنیم، بهتر است بگیم Einsamkeit. به تازگی گزارش‌های نشر میشه در رسانه‌های آلمانی، میبینیم که حدود 1/3 جمعیت آلمان از تنهایی رنج میبرند به صورت تقریبی. اما حتی حدود 20% از جمعیت آلمان به صورت شدید احساس تنهایی دارند و همه از این احساس تنهایی گریزان. امروز به همین مناسبت به اپسو آمدم در این باره اینکه تنهایی، احساس تنهایی چیست، تنها کی است، به چه فردی میتونیم بگیم تنها، با دکتر عماد روانشناس و مشاور روانی و اجتماعی میخوام صحبتی داشته باشم. عماد، اولا تشکر از وقتی که برام دادی. در این باره میخوایم صحبت کنیم که مشکل خیلی است. خیلی در سوشال میدیا از ما پرسان میکنن به چه کسی میتونیم از لحاظ روانشناسی بگیم تنها و احساس تنهایی در اصل چیست؟ مرسی، ممنون. امیدوارم که گپ خوبی با هم دیگه بزنیم در مورد این موضوع مهمیه. اول از همه بذار در مورد این صحبت بکنیم که یه تفاوتی وجود داره بین تنهایی و احساس تنهایی کردن. این خیلی مهمه چون خیلی موقع اشتباه میگیریم. ما در واقع تنهایی یک حالت فیزیکیه. اینی که در واقع ممکنه من در یک خونه تنها زندگی بکنم، ممکنه در یک اتاقی تنها باشم، ممکنه یک فعالیتی رو به تنهایی انجام بدم، ولی این لزوما به این معنی نیستش که ما احساس تنهایی بکنیم یا دوستش نداریم، شاید حتی دوست داشته باشیم. دقیقاً. احساس تنهایی در واقع یک احساس درونیه، یه احساس روانیه نسبت به فقدان ارتباط، حمایت و تعلق. حالا هم به صورت کمی هم به صورت کیفی از اون چیزی که ما انتظار داریم. در واقع خیلی مهمه این رو هم بدونیم که این موضوع خیلی موضوع ساده ای نیست که ما بخوایم با تعاریف در واقع جمع بکنیم. ما فعلا سعی میکنیم فقط یه بخشش رو نگاه بکنیم، ولی احساس تنهایی کردن مرتبط با عوامل خیلی زیادیه در سیستم روانی ما، در پیشینه ما، در موقعیتی که درش زندگی میکنیم و حالا با هم دیگه در موردش گپ میزنیم. خیلی تشکر. با این تعریفی کردی، توضیحاتی که دادی، من داشتم فکر میکردم، من تجسم میکردم آیا واقعا من تنهایم یا نه، ولی فکر میکنم دارم احساس تنهایی میکنم کم کم. از این احساس پس میشه گفت در دنیای مهاجرت، برای ماهایی که مهاجر میشن در یک کشور جدید، با این حساب اگر ببینیم که در آلمان این همه آدم، حتی بومیان این کشور، از این احساس شاید رنج میبرن، در بین جامعه مهاجرین این حس تنهایی را چگونه میتونی توضیح بدی؟ تنهایی در مهاجرت چگونه است؟ ببین این خیلی مسئله مهمه تو جامعه مهاجرین. ما خب حداقل من میتونم بگم الان چون دارم کار میکنم با بچه‌هایی که مهاجرت کردن، شاید اونجا این رو خیلی بیشتر من حس میکنم، ولی قطعا یه موضوع جهانیه. ما تقریبا آمارها رو میدونیم تو همه کشورها این مسئله وجود داره و مسئله بسیار جدیه. ولی یه چیزی هست که دوستم در موردش فکر کنم تو تعریفم هم گفتم، این که ما چه انتظاری خودمون داریم از روابطمون. یعنی ما ممکنه انتظارمون از یک رابطه یا روابط اجتماعیمون این باشه که ما یک رابطه خوبه با کیفیت داشته باشیم و احساس خوبی بکنیم و احساس تنهایی هم نکنیم، ولی ممکنه در واقع شبکه اجتماعیمون 500 نفر آدم باشه، اطرافمون شلوغ باشه، ولی در واقع این عدد لزوما اون کیفیتی که ما بخوایم رو تامین نکنه. خیلی مهمه که ما خودمون چه انتظاری داریم و اینو تو جامعه مهاجرین وقتی میایم نگاه میکنیم، در هر صورت حداقل جامعه‌ای که ما باهاش کار میکنیم، ما از جامعه‌ای میایم که توش روابط اجتماعی، روابط فامیلی خیلی مهمه، خیلی در واقع بخش مهمی از پیشینه روانی ما رو میسازه و خب وقتی مهاجرت میکنیم به نوعی این روابط کم میشه، یعنی به صورت فیزیکی حتی این روابط کم میشه، ولی در این حال این خیلی مهمه که ما چقدر احساس تعلق داریم به آدمهایی که توی جامعه میزبان، توی کشور جدیدمون در واقع اطرافمون قرار میگیرن. و در هر صورت ما میدونیم مهاجرت یک مسیر دشواره. یه جمله خیلی معروفی هست از ویکتور فرانکل که میگه در واقع رنج بدون معنا، تحمل رنج بدون معنا طاقت فرساست. و ما میدونیم بخشی از این پروسه‌ای که ما تو مهاجرت داریم پروسه سختیه و درش رنج وجود داره
و اگر ما برای این رنج معنایی نداشته باشیم، من فکر میکنم ماجرای تنهایی شاید از این گمگشتگی معنا برای ما اتفاق بیفته، یعنی اونجا شروع ماجرا باشه. ولی خب همون جوری که گفتم عوامل خیلی زیادی هست تو مهاجرت، از مسائل مربوط به هویت جدیدی که قراره اینجا بسازیم، یادگیری مسائل، یعنی مسائل اتفاقات روزمره زندگی ما اینجا شاید جزء عواملی باشه که ما احساس تنهایی بکنیم. ولی این مهمه که حتما در موردش حرف بزنیم. به نظر خودت چقدر آمدن از یک جامعه سنتی که تمام ارتباطات همیشه اجتماعی است، خانوادگی است، ما با خانواده با اطرافیان بزرگ میشیم، خصوصی ترین مسائل ما حتی در خانواده صحبت میشه، تصامیم دست جمعی است، با هم بودن ها زیادتر است، وارد یک جامعه کاملا سنتی جدیدی میشیم به اروپا که وقت کمتری داریم، افراد کمتری به اطراف، یعنی آدم ها همش مصروفن. و حتی بعضیا، البته یک نظریه است از طرف خودم به خیلی کسا، که مصروفیت‌های شدید و نداشتن وقت با هم دیگر در ابتدا شاید ناخواسته باشه که ما تنهاییم، ولی کم کم رفته به یک عادت میشه که ما به تنهایی عادت میکنیم، بعدن به جای میرسه که از اون تنهایی باز خود ما پس رنج میبریم. آیا دو تا دیگه با هم دیگه نقشی دارن؟ میتونیم پس دوباره برگردونیم به جای اول؟ ببین آره، این خیلی مهمه که ما وقتی نگاه میکنیم در واقع به جایی که ازش اومدیم، همونجوری که خودت گفتی، ما خیلی از مسائلمون رو گروهی حل میکنیم. یعنی خیلی موقع‌ها اقواممون، دوستانمون در واقع کنارمون در شادی، در غم، تو همه مسائل. حالا لزوما هم این به معنای مثبت و نبود تنهایی نیست، یعنی ممکنه ما توی اون جمع ها باشیم و بازم احساس تنهایی بکنیم، ولی خب احتمالاً تاثیر خیلی بیشتری میتونه داشته باشه تو سیستم در واقع ارتباطی ما. ولی این خیلی مهمه که وقتی ما مهاجرت میکنیم، ببین در هر صورت ما یک نقش و یک جایگاهی داشتیم توی اون سیستمی که در واقع سالها ساخته بودیم. من ممکنه یک پدر یا یک مادری باشم که یک نقش تصمیم گیرنده داشتم برای بچم و الان مهاجرت کردم، اومدم توی محیط جدید و وقتی قراره بچم رو ثبت نام مدرسه بکنم یا قراره یک کلاسی بفرستم، فرمش رو بچم باید پر بکنه، چون من زبان رو هنوز یاد نگرفتم. یا ممکنه من به عنوان یک فرد در واقع مجرد، وقتی که تو محیط جدید قرار میگیرم، در یک تعارضی قرار میگیرم از ارزش‌هایی که باید اینجا پیدا بکنم، خودم رو با این جامعه وقف بدم و در عین حال هم مورد انتقاد این هستم که ارزش‌های قدیم خودم رو از دست دادم. یا ممکنه در واقع یک زن اینجا بعد از چند سال احساس بکنه در مورد مسائل خیلی عادی که تغییراتی که توش اتفاق افتاده از لحاظ نوع نگاه و نگرشی که داره نسبت به زندگی، شاید نتونه خیلی راحت در موردش صحبت بکنه با همسرش، با خانواده‌اش. و در واقع یک بخشی از این ماجرا که فکر میکنم خیلی مهمه، اون تعارضیه که ما بین آنچه که بودیم و آنچه که هستیم در واقع شکل میگیره. فکر میکنیم باید باشیم. وقتی که ما فکر میکنیم به اینکه چه باید باشیم، شاید اونجا یه مقدار اضطراب بیشتر میاد. ولی اینی که من چی بودم و الان چی هستم ممکنه یک گیری در ما ایجاد بکنه و در واقع گذار از این تعارض، از این تضاد میتونه در واقع به ما کمک بکنه که از این پیله تنهایی یه مقداری در بیایم. یعنی در واقع وقتی ما خودمون رو میپذیریم، در واقع این قدم اوله. ولی در این حال ما باید توی در واقع اطرافمون هم نگاه بکنیم که در واقع دیگران نسبت به ما چه نگاهی دارن، ما نسبت به دیگران. در واقع دائما ما در معرض این قضاوت‌ها هستیم و این قضاوت‌ها تیکه‌هایی مثل تیکه‌های پازل که در ما احساس تنها بودن رو ممکنه شکل بده یا ممکنه از بین ببره. چه وقتی دیگه وقتش میرسه که فکر کنیم، به گفته خودت میخوایم دوباره تاکید بکنیم که همیشه تنها زندگی کردن یا تنها بودن، یا حتی اگر خیلی ساده تر صحبت کنیم مترادفش در بین جامعه افغانستان، حداقل شاید وقتی میگیم تنها حتی به مجرد بودن مقایسه میشه که فکر میکنن فردی که مجرد است که از این مراحل گذشته و تنهایی فکر کنین این احساس تنهایی داره به شدت آنقدر مرا رنج میده و اذیت میکنه و نیاز دارم به ارتباطات اجتماعی، عاطفی و همدلی
که دیگه الان وقتش هست که باید کمک بگیرم، یعنی در موردش صحبت کنم، دیگه برام تابو نباشه که فکر کنم اگر بگم مدارم از احساس تنهایی رنج میبرم بد است یا من به کسی نیاز دارم، که وقتی که باید این سکوت بشکنین و از این رنجی که در ما جریان داره صحبت بکنین. ببین آره خیلی این مسئله هست که در واقع ما زمانی که این احساس تنهایی داریم دلایل خیلی زیادی هست براش که ما این رو در واقع به اشتراک نمیذاریم. میتونه ترس از قضاوت باشه، ترس از این که من اونقدری که باید قوی نبودم، نیستم، مهاجرت کردم، خانوادم مثلا تو کشور خودم انتظارش از من اینه که من خیلی زود زبان یاد بگیرم، برم سر کار، پولدار بشم، در واقع برسم به همه اون ایدئال هایی که یه زمانی داشتم. اگه الان بگم من احساس تنهایی میکنم، اگه بگم احساس حالم خوب نیست، همه رو من به کسی نیاز میکنم. ندارم، یعنی من به کسی نیاز ندارم. اگه آره. من تنهام یعنی که من به کسی نیاز دارم. یا اینکه ممکنه اینجا در واقع تو خودت یه خانواده داشته باشی که احساس بکنی اگه در مورد این تنهایی بخوای حرف بزنی شاید اونها در واقع نگران بشن، شاید اونها اون انرژی که باید مثلا بذارن برای تحصیل، برای یادگیری زبان، برای اون چیزی که تو ذهنمونه دائما، پس من در مورد مسئله نیازهای خودم صحبتی نمی‌کنم، من در مورد تنها بودن خودم صحبت نمی‌کنم، چون میترسم ممکنه تاثیر بذاره رو حتی اونا احساس ناکافی بودن کنن، فکر کنن ما کافی نیستیم که تو احساس تنهایی. و این خیلی مهمه که ما همیشه اولین چیزی که در واقع اتفاق میفته اینه که ما بدنمون بهمون هشدار میده. تنهایی یک حسه که ما یواش یواش اگه توش قرار بگیریم یک چیزیه که من همیشه میگم مثل یک اتاقیه که آروم نورش کم و کم و کم و کمتر میشه و در واقع ما در یک تاریکی فرو میریم و این تاریکی میتونه در واقع مراحل مختلف افسردگی بر ما باشه. اول از همه این که بدونیم در واقع اگر توی همچین شرایطی هستیم این هیچ اشکالی نداره. ما در واقع مهاجرت کردیم، یه دوره سختی رو داریم میگذرونیم و ممکنه این توش اتفاق بیفته. این چیز عجیبی نیست. ما دچار مشکل عجیبی نیستیم. ما میتونیم کمک بگیریم. دوم این که نگاه بکنیم ببینیم بدنمون چه پیامی بهمون میده. من همیشه میگم بدن مثل یه قطب نماه. بدن و روان ما کاملا به هم مرتبطه. ما بدنمون بهمون خبر میده که یه چیزی درست کار نمیکنه. ما ممکنه خوابمون دچار مشکل بشه، ما ممکنه اشتهامون به هم بریزه، ما ممکنه احساس خستگی خیلی زیادی داشته باشیم، ما ممکنه احساس بکنیم که دردهایی توی بدنمون ایجاد شده. خیلی موقع افراد شروع میکنن به پزشک مراجعه میکنن برای اینکه احساس میکنن پا درد دارن، کمر درد دارن، سر درد دارن، ولی اینا بخشی از اون مسائل روانی تنیه که تو ما اتفاق میفته. ما سعی بکنیم اون در واقع علائمی که بدنمون داره بهمون نشون میده رو جدی بگیریم و در عین حال از این نترسیم که در مورد مسائلمون حرف بزنیم. احساس شنیده شدن میتونه خیلی به ما کمک کنه که از اون اتاق تاریک آروم آروم در بیاییم. دقیقاً مسئله افسردگی و تنهایی اگه خیلی دوستانه بیام مقایسه بکنم برمیگرده بیشتر به مسئله مرغ و تخم مرغ. معمولاً بعضیا میگن اگه ببینن یک فردی معمولاً گوشه تنهایی اختیار میکنه و میخواد در خلوت خودش تنها باشه، میگن اون فرد افسرده است. ولی از یک طرف دیگه هم افراد میگن نه، زیاد به گوشه تنهایی خودت پناه نبر که افسرده میشی. به عنوان از نظر خودت به عنوان یک دکتر روانشناس میخوام ببینم که تنها بودن بیشتر آدم به افسردگی سوق میده یا اگه احساس میکنی دوست داری تنها باشی بیشتر نشانه افسردگی است؟ ببین خیلی ساده نیست که بخوایم در واقع جواب این سوال رو من با یه جمله بخوام در واقع توضیح بدم. در واقع اینا عواملی هستش که هم به هم مرتبطه، هم عوامل دیگه‌ای درش نقش داره. یعنی در واقع ما نمیتونیم نگاه بکنیم که حتما یک آدم افسرده یک آدمیه که تنهاه یا قطعا احساس تنهایی وجود داره، ولی عوامل دیگه‌ای هم درش وجود داره، مثل بی‌انگیزه بودن، بی انرژی بودن، روابط اجتماعی و احساسی که ما نسبت به خودمون در مواجهه با آدم‌هایی که در اطرافمون داریم یا احساس تعلقی که در واقع به اون محیطی که داریم زندگی می‌کنیم، یکی از عواملیه که در
اختلال افسردگی یا مسائل مربوط به افسردگی یا طیفی از اختلالات خلقی که صحبت میکنیم میتونیم بهش نگاه بکنیم، ولی اینو باید خیلی محتاط باشیم که لزوما اگر احساس تنهایی میکنیم به معنی این نیستش که ما افسردیم. من باز دوست دارم اینا مسائلی که خیلی دوستم در موردش بیشتر حرف بزنیم، بیشتر بخونیم در برنامه‌های بعدی، در گفتگوهای بعدی. آره که در واقع اگر احساس تنهایی کردیم این به این معنی نیست که من الان در واقع دچار یک اختلال روانی هستم. همه اینها زمانی میتونه خیلی بازتر بشه، خیلی شفاف بشه که ما با یه متخصص صحبت بکنیم. اینجا حتما من میگم که نظر متخصص خیلی مهمه. این متخصص رو دقیقاً از کجا بیاریم؟ فکر کن شدیداً الان اینقدر از تنهایی صحبت کردی، کلاً احساس میکنم بعد از این برنامه حتما به یک متخصص نیاز دارم. ببین خب ما داریم در مورد جامعه فارسی دری زبان صحبت میکنیم، تو کشور آلمان داریم صحبت میکنیم و خب منابع مراقبتی و حمایتی وجود داره، ولی خب ما میدونیم در مورد مسئله روانشناس مشاور این سختی برای همه افراد توی آلمان وجود داره، نه لزوما برای مهاجرین. ولی خب اتفاق مثبتی که هست و سالی که ما تو ایپسو داریم کار میکنیم اینه که ما تونستیم جریانی رو ایجاد بکنیم برای افراد با پیشینه مهاجرت که ترجیح میدن خدمات مربوط به سلامت روان رو در زبان مادری خودشون دریافت بکنن، با افرادی صحبت بکنن که شاید پیشینه فرهنگی اونا رو خیلی راحت‌تر بتونه درک بکنه. یعنی خیلی موقع ما وقتی با هم دیگه گپ میزنیم، وقتی شما یه چیزی به من میگی لازم نیست توضیحش بدی، من میدونم اون یعنی چی. ولی این هم به این معنی نیستش که ما در واقع اون پیگیری رو به صورت حرفه‌ای نمی‌کنیم. این همیشه برای ما این وجود داره که ما خیلی مشتاقیم، که خیلی کنجکاویم که بدونیم در واقع چه اتفاقی میفته. ولی خب قطعاً توی ایپسو این جریان وجود داره و ما یک اپلیکیشنی رو طراحی کردیم به کمک همکارامون به نام اپلیکیشن سبا که توش افراد میتونن جلسه مشاوره آنلاین با ما داشته باشن، چون ما در واقع خدمات حضوریمون توی برلین، ارفورت و هامبورگ وجود داره، ولی خب ما میدونیم که درصد خیلی زیادی از مهاجرین تو شهرهای دیگه، شهرهای کوچیک آلمان زندگی میکنن و اونجا دسترسی به خدمات سلامت روان خیلی کمتره. ما این خدمات آنلاین رو در واقع طراحی کردیم که افراد میتونن هم جلسه آنلاین با ما داشته باشن، هم تو خود اپلیکیشن در واقع قدم‌هایی رو بردارن، کارهایی رو انجام بدن توی اون اپلیکیشن که یک اپلیکیشن همیاری هست که در واقع کمک میکنه که احساس بهتری داشته باشن. ما حتما توصیه میکنیم که با ما در ارتباط باشن، هم از طریق وبسایت هم از طریق اینستاگرام، و امیدواریم که بتونیم حتما کمک بکنیم بهشون. خیلی سپاس عماد، تشکر از وقتت. تشکر از شما هم که ما را بیننده بودین. گفتگوهای رواندرمانی و روانشناسی ما در شبکه‌های اجتماعی مختلف اپسو جریان خواهد داشت. برنامه‌های بعدی ما را بیننده باشین. خدا نگهدار.